مرکز تولید و نشر برنامه‌های اسلامی و زمینه‌ساز برنامه‌های اجتماعی. سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم در صبح 2 رکعت است و پیغمبر علیه الصلاة و سلام در یک حدیث می‌فرماید که اگر شما را از پای دشمنانتان زیر پای هم بکند این سنت را ترک نکنید. ما مکلفیت داریم که این سنت ها را بسیار جدی برش باشیم. از طرف دیگر سنت ها را باید در خانه ادا کنیم. رسول ما صلی الله علیه و سلم سنت ها را در خانه میخوان. لا تجعلوا بیوتکم قبورا، خانه‌تان قبر نسازین که نماز نخوانین. نوروا بیوتکم بالصلاة، خانه‌تان را با نماز پر نور بگردانین. با نماز، کدام نماز؟ نماز سنت ها کلش رسول علیه السلام در خانه خوانده. ما هم کوشش بکنیم که در خانه ادایش بکنیم. اگر در خانه ادا کنیم هیچ چیزی سوالا پیدا نمی شود. بالفرض و تقدیر آمدیم در مسجد و امام به نماز بود. در اینجا 2 حالت کو. اگر پشت سر اتاق دیگر داشت، دهلیز دیگری داشت، از اینجا برای در پشت سر در اون جای اتاق دیگری در اونجا نماز سنت تا بخوان، باز بیا داخل نماز. خیر است که 1 رکعت از پیش تیر شد، فرقی نمی کند. ولی اگر فهمیدی که در این مسجد دیگه جای نیست، رسول الله متعال میفرماید اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون. هرگاه قرآن خوانده میشد شما چوب باشین و گوش بدین تا مورد رحم الله متعال قرار بگیرین. و پیغمبر علیه السلام میفرماید اذا اقیمت الصلاة فلا صلاة الا المکتوبه. وقتی که قد قامت الصلاة گفته شد دیگه نماز نیست غیر از نماز فرض. بنام تو حق نداری که امام در نماز باشه تو پشت سرش نماز سنت را شروع بکنی. این صحیح نیست. وقتی که حدیث آمد که اذا اقیمت الصلاة فلا صلاة الا المکتوبه، گفت حل شد. دیگه تو مکلفیت داری بیای در جماعت استاده شوی. در اینجا 2 نظر بعد از او باز میتاب نماز فرض را بگی. یک تعداد علمای ما که هفته و بلند شد با 2 رکعت نماز سنت تا ادا بکو، در حقیقت قرضش میشود. بعض علما میگه که از جمله صاحب بحر رائق شرح کنز دقایق در اونجا میگه که وقتی تو داخل مسجد شدی و امام به سنت استاده بود، به نماز فرض استاده بود، در دل خود نیت سنت را بکو. امی که نیت سنت را کردی لازم نفل به شروع و اعاده واجب در امو زمان درست است. بنان وقتی که نماز فرض خلاص شد بعد از با 2 رکعت سنت قضایی امو زمان در امو مکان باز بیاد. پیمان فیل مرکز تولید و نشر برنامه‌های اسلامی و زمینه‌ساز برنامه‌های اجتماعی.